گزینه ای بحث برانگیز برای مقابله با شیوع کرونا، آیا دولت بریتانیا به دنبال ایمنی جمعی یا گله است؟ از یک ویروس شناس درباره راه‌های پیشروی کشورها برای مبارزه با این ویروس همه‌گیر می‌پرسیم و از یک داروساز در مرکز شیوع کرونا در اروپا درباره اقدامات دولت ایتالیا خواهیم پرسید. همچنین در 60 دقیقه امشب ما چیزی به نام قرنطینه نداریم اصلا، اینکه شایع شده که در تهران روحانی شایعه قرنطینه را تکذیب کرد. چرا ایران از الگوی بعضی کشورها در مبارزه با کرونا پیروی نمی کند؟ هیئت لیستش تکمیل شده، 15 نفر هستن، 20 از زناد حضور داره و آمادگی دولت افغانستان برای مذاکره با طالبان در آینده نزدیک. فهرست مذاکره کنندگان تکمیل شد. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. در حالی که سیستم درمانی بسیاری از کشورهای دنیا زیر باری که ویروس کرونا به آنها تحمیل کرده کمر خم کردند، صحبت از سیاست جدیدی برای مقابله با این ویروس مطرح شده. ایمنی جمعی یا گله‌ای که بر اساس آن میلیون‌ها نفر از جمعیت کشور باید به این ویروس مبتلا شوند تا سرعت شیوع بیماری کنترل شود. دولت بریتانیا که برخلاف بعضی از کشورهای دیگر اروپایی هنوز تن به قرنطینه عمومی نداده، میگوید برنامه‌اش ایمنی گله‌ای نیست. اما کارشناسان میگویند سیاست عملی دولت همین است. در هر صورت اگر چنین برنامه‌ای اجرا شود، آیا ممکن است به قیمت جان بسیاری تمام شود؟ و آیا بر اساس مدل‌های موجود میتوان گفت بهترین راه مقابله با این ویروس کدام است؟ درباره تازه‌ترین وضعیت در جهان پرهام قبادی گزارش می‌دهد. خداحافظی این رستوران دار با آخرین مشتریانش قبل از قرنطینه عمومی در فرانسه، کشوری که به کافه ها و رستوران هایش شهرت دارد، حالا به خاطر ویروس کرونا چراغ کسب و کار در آن خاموش می شود. درهای تمام اماکن تفریحی و مغازه ها به استثنای فروشگاه های اقلام ضروری از امروز به روی 67 میلیون فرانسوی بسته شد. اینجا در پاریس گردشگران به جای پورتری مونالیزا با درهای بسته موزه لوف روبرو شدند. اقدام فرانسه به دلیل دو برابر شدن تعداد مبتلایان به کرونا در طی 3 روز اخیر بود. علیرغم شیوع سریع این ویروس، انتخابات محلی امروز در سراسر فرانسه برگزار می شود، با تدابیر بهداشتی و حفظ فاصله رای دهندگان از هم. برگزاری انتخابات تصمیم ضد و نقیضیه. حتی اگر همه اقدامات احتیاطی هم لازم بشه، بازم هزاران نفر در مکانی نسبتاً محدود از کنار هم میگذرن. بعد از اونور تمام کافه ها، رستوران ها و مکان های تفریحی رو بستن. غیر منطقیه، غیر قابل درکه. و اینجا مادرید، پایتخت اسپانیا، دومین شهر بزرگ اتحادیه اروپا، حالا در اولین روز قرنطینه عمومی به شهر ارواح تبدیل شده. خروج از خانه مگر برای رفتن به سر کار، مداوا یا خرید مایحتاج ممنوع است. پلیس به شهروندان تذکر می‌دهد که به خانه برگردند. اسپانیا بعد از ایتالیا دومین کشور اروپایی است که بیشترین آسیب را از کرونا دیده. حدود 200 مبتلا جان باختند. و واتیکان، مرکز کلیسای کاتولیک‌های جهان اعلام کرده مراسم عید پاک ماه آینده بدون اجتماع برگزار می‌شود. مراسمی که هر سال در این میدان ده‌ها هزار نفر در آن شرکت می‌کردند، امسال باید پاپ فرانسیس رهبر کاتولیک‌های جهان را اینترنتی و پای تلویزیون ببینند. اما مسیحیان ارتدوکس در آن سر دنیا، در شرق روسیه، به مناسک عبادی خود ادامه می‌دهند. ابتلای 60 نفر از هموطنانشان به کرونا مانع تجمع آنها در کلیسا و بوسیدن تمثال‌های مذهبیشان نشده. این مریضی، ویروس کرونا، چرا کسی باید ازش بترسه؟ نگاه کنین چند نفر اومدن، هیچ کس نمیترسه. در بیت المقدس به دستور مدیر مسجد الاقصا، این عبادتگاه درهایش را به روی نمازگزاران بسته. نمازها تا اطلاع ثانوی در محوطه حیات برگزار می شوند. آن طرفتر دیوار ندبه که محل مقدس یهودیان است هم خلوتتر شده.
برای محدود کردن تعداد عبادت کنندگان به دوران نوار کشیدند. در اسرائیل مدارس، مراکز خرید و رستوران ها تعطیل شدند. بریتانیا هنوز اعلام قرنطینه عمومی نکرده، اما ترس از همه‌گیری در مقابل مغازه ها صف‌های طولانی ایجاد کرده و در نهایت قفسه هایی که به سرعت غارت می شوند. ولی این ترس ظاهراً در دل این طرفداران فوتبال جایی ندارد. بریتانیا گفته به زودی افراد بالای 70 سال برای مدتی طولانی باید در خانه بمانند برای مصون ماندن از کرونا. اما هنوز زمان اجرای این قانون مشخص نیست. دولت امروز از کارخانه‌های خصوصی به ویژه کارخانه‌های خودروسازی خواست تا دستگاه تنفس برای بیمارستان‌ها تولید کنند. بعضی میگن ما باید بیمارستان بسازیم، اما دیدیم خیلی از هتل‌ها خالی‌اند. پس اینها اماکن حاضر آماده‌ای هستند برای بستری کردن و مراقبت از مردم. اما مسئله حیاتی اکسیژن و امکانات تنفسیه، چه دستگاه مکانیکی تنفس باشه و چه ماسک صورت. در آمریکا شرکت هواپیمایی امریکن 75% پروازهای بین‌المللی خود را کاهش می‌دهد. امریکن که بزرگترین شرکت هواپیمایی آمریکاست، از فردا حدود 135 هواپیمایش زمینگیر می‌شوند. در شهر موصل که زمانی در دست داعش بود، حالا داوطلبان جوان شهر را برای مقابله با ویروس ضد عفونی می‌کنند. از حدود 162,000 نفری که به ویروس کرونا مبتلا شدند، حدود 6,000 نفر جان خود را از دست دادند و حدود 76,000 نفر بهبود پیدا کردند. آماری که خیلی را در جهان مضطرب کرده، منبع الهام یک طراح در اردن برای خلق ماسک‌های براق شده. او میگوید برای تشویق مردم به زدن ماسک برای جلوگیری از شیوع کرونا دست به این کار زده. ماسک‌هایی که مشخص نیست از کرونا پیشگیری کنند، برقشان چشم برخی اردنی‌ها را گرفته. پرهام قبادی، بی بی سی. دکتر محمد منیر، ویروس شناس در دانشگاه لنکستر بریتانیا، از همین شهر با ما هست. آقای منیر، سازمان بهداشت جهانی حالا میگه که اروپا مرکز شیوع ویروس کرونا هست حالا، و اما کشورهای اروپایی روی کردشون برای برخورد با این ویروس متفاوت هست با هم دیگه. چه راهکارهای اصولا وجود داره برای برخورد با این ویروس؟ خب درسته که اکثریت مواردی که الان دارن گزارش میشن در خارج از چین در اروپا هستند و کشورهای زیادی هستن در داخل اروپا، به ویژه ایتالیا و فرانسه، اسپانیا و آلمان و حالا اتریش، که دارن گزارش های جامع تری رو انجام میدن. ولی خب کشورهای دیگری هستن که تعداد مواردشون یک مقدار کمتره، مثلا در مورد دانمارک موارد کمتری داشتیم. اما اینجا در بریتانیا با این بحث موسوم به مسئولیت گله‌ای یا گروهی پیش رفتن. بنابراین میشه گفت که همه این رویکردها لزوماً همیشه درست نیستن. این احتمال هست که بعضی از این رویکردها در آینده رها بشن، ولی خب در حال حاضر هر کشوری داره رویکرد خودش رو، راه حل خودش رو دنبال میکنه و ما نیازمند هستیم که شاید در سطح اروپایی یک رویکرد جامع همگانی داشته باشیم در سطح کل قاره، که یک راه حل شاید هماهنگ رو در سطح قاره به کار ببرن. کمی بیشتر راجع به این ایمنی جمعی یا گله‌ای برامون بگید. وقتی از مسئولیت گله یا جمعی صحبت می‌کنیم، منظورم اینه که در بین جمعیت تعداد زیادی مسئول میشن، چون که تعداد زیادی از افراد وقتی که دچار این ویروس میشن، اینها در عمل مسئولیت پیدا کردن و اونهایی که باقی موندن، خب چون ریسکشون خیلی کم بوده و تا اینجا آلوده نشدن، مسئول باقی خواهند موند. اونها هم یک چیز شبیه مثلا بیماری سرخک، یعنی کسانی هستن که حالا مثلا باردار باشن یا مشکلات دیگر داشته باشن، اونها رو نمیتونیم واکسینه کنیم، ولی تعداد کسانی که واکسینه شدن انقدر زیادن که این افراد هم مشکلی نخواهند داشت. در مورد کووید 19 مشکلی هست که وقتی یک افرادی
اون انتیبادی های لازم رو ندارن در بدنشون که بتونه از اونها در این زمینه دفاع کنه. وقتی تعداد مبتلاها یا آلوده ها اونقدر زیاد هست، این وقت اینها هم به تبع اون آلوده نمیشن و مسئولیت کسب پیدا میکنن. اما مشکل اینجاست که ما نمیدونیم که این انتیبادی ها چقدر در بدن باقی میمونن و تا چه اندازه این مسئولیت طول خواهد کشید. و من شاید نیاز به دست کم یک سال داشته باشیم تا اینکه به اون سطح برسیم. دولت بریتانیا گفته که چنین سیاستی رو دنبال نمی کنه، اما بسیاری از کارشناسان فکر می کنن که عملا این سیاست داره دنبال میشه. شما چه فکر میکنید؟ آیا معتقدید که دولت بریتانیا به دنبال این سیاست ایمنی جمعی است؟ خب مسئولیت گله یک راه حلی است که به صورت علمی ثابت شده که میتونه جواب بده. وقتی که به مناطقی مثلا قوم در ایران یا استان هوبی در چین نگاه میکنیم، تعدادشون افراد مبتلا اینقدر زیاد بوده که در عمل میشه به مسئولیت گله‌ای اشاره کرد و قلمدادش کرد. در بریتانیا تلاششون این بوده که تلاش کنن که از ورود افراد آلوده به داخل جوامع خودداری کنن، پیشگیری کنن. اما در عمل اتفاقی که میفته در مورد کووید 19 اینه که چون نرخ گسترشون حدود 2.5 هست، در عمل 60% مردم بریتانیا باید به این قضیه آلوده بشن تا اینکه بتونیم از بحث مسئولیت گله‌ای صحبت کنیم. بنابراین نیاز هست که یک حجم عظیمی از منابع بسیج بشه تا بتونن با یک چنین تعداد بالای از بیماران سر و کار داشته باشن و اونها رو مداوا کنن. و در این حال مبتلا شدن 60% از جامعه به معنی تلف شدن تعداد زیادی از جامعه هم هست، یعنی مردم زیادی هم جانشون رو از دست خواهند داد. در ایران همونطور که میدونید بحث قرنطینه منتفی شده. آیا فکر میکنید احتمال این وجود داره، گرچه که دولت خودش اونها هم مشخص نیست که آیا به این چنین سیاستی داشتند از اول یا نه، ولی فکر میکنید که ممکنه که در ایران در نهایت سیاستی که در پیش گرفته شده که عدم کنترل هست منجر به ایمنی جمعی بشه؟ درسته. هر کسی که از این آلودگی در ایران یا هر کشور دیگری جان سالم به در ببره، به این معنی که انتیبادی های لازم به اندازه کافی رو داره در بدن خودش که بتونه که برای چند ماه یا دست کم یک سال مقاومت کنه تا اینکه اون وقت ما دانش ما از ویروس کرونا به سطحی برسه که ببینیم که چه کار میشه کرد. بنابراین وقتی که یک تعداد عظیمی از افراد به این قضیه مبتلا بشن، معنیش اینه که بقیه افراد مصون هستن. طبیعتاً یک بهای انسانی خواهد داشت و به قیمت جان بعضی از انسان‌ها تمام خواهد شد، اما اونهایی که در نهایت مصون هستن مصون خواهند موند. و در مورد قرنطینه نظرتون چه هست؟ فکر میکنید اگر قرنطینه شکل بگیره و مثلا در یک مقطعی بشه شیوع بیماری رو کنترل کرد، آیا بعد از اینکه قرنطینه تمام میشه احتمال این وجود داره که دوباره ویروس شیوع پیدا بکنه بین افرادی که تا الان سالم مونده بودن به خاطر اینکه تو خونه هاشون بودن، ولی خب اونا نمیتونن تا ابد در خونه هاشون بمونن؟ دقیقاً این سوال خیلی خوبیه. نکته اینجاست که
اقدامات درست و به موقع بسیار حیاتی هستند برای متوقف کردن گسترش این ویروس. اگر ببینیم که در کره جنوبی چیکار کردن، اونها افرادی رو که خیلی زود میتونستند که هدف این گسترش باشن جداشون کردن و مداواشون کردن و به این ترتیب با نرخ مرگ بسیار پایین، یعنی 0.6% تونستن که قضیه رو کنترل کنن که نرخ خیلی پایینی هست. بنابراین زود پیدا کردن سریع این افراد خیلی در مقطع زود و اینها رو زود جدا کردن راه حل اصلی هست. اما اگر یک جمعیتی باشه، بخشی از جمعیت باشه که در معرض این ویروس نباشه و بعد یک مدتی این ویروس به ظاهر کنترل شده و اثری ازش نیست، اون افراد همچنان در معرض خطر هستند و ممکنه که بعد ما شاهد یک پیک، یک اوج گرفتن تازه از این ویروس باشیم که ممکنه حتی مرگبارتر باشه. بنابراین سناریوی دراز مدت اینه که شرایط ممکنه حتی پیچیده تر بشه. بنابراین تلاش هایی که در سطح جهانی هست باید در سطح جهانی باشه برای کنترل این ویروس تا ما بتونیم به زمانی برسیم که واکسن لازم رو تولید کردیم و بتونیم واکسن رو در معرض عامه افراد قرار بدیم و باقی جمعیت رو هم که در معرض ویروس هستن حالا اینها رو هم مسموم کنیم. ممنونم از وقت شما دکتر محمد منیر، ویروس شناس در دانشگاه لنکستر بریتانیا. اما کشورهای دیگر در واقع اروپا از جمله ایتالیا سیاست متفاوتی رو اتخاذ کردند، از جمله اینکه در ایتالیا رفت و آمد عمومی متوقف شده، عملا کل کشور در قرنطینه قرار گرفته. اما اجازه بدید اول گزارش ببینیم از کاوه مشکات در مورد همون ایمنی گله‌ای یا ایمنی جمعی. برمیگردیم بیشتر راجع به ایتالیا هم صحبت. دانشمندان میگویند که ممکن است یک سال با ساختن واکسن کرونا فاصله داشته باشند. حالا گفته می شود که بعضی کشورها مانند بریتانیا سعی دارند به صورت طبیعی مردم را در برابر این ویروس مقاوم کنند. راهی که پزشکان و متخصصان بیماری های واگیردار به آن ایمنی گروهی یا اصطلاحاً گله‌ای میگویند. واکسیناسیون می تواند یک فرد را در برابر یک بیماری عفونی خاص ایمن کند. حالا اگر افراد زیادی از مردم در برابر یک عامل عفونی واکسینه شوند، مقاومت گروهی در برابر آن بیماری افزایش پیدا می کند. در این شرایط، این نوع ایمنی مانند چتریس برای افراد مسن، نوزادان و گروه هایی که نمی توانند واکسن بزنند و آنها را در مقابل عامل بیماریزا محافظت می کند. می دانیم که هر کس که به ویروس کرونا مبتلا شود می تواند حداقل آن را به 2 یا 3 نفر دیگر منتقل کند. حالا اگر سیستم ایمنی تعدادی کافی از افراد جامعه در مقابل ویروس مقاوم شود، میزان گسترش به شدت کاهش پیدا می کند، چون این افراد دیگر ویروس را منتقل نمی کند. معمولاً 3 حالت در ارتباط با ایمنی گروهی وجود دارد. حالت اول، اکثر جمعیت یک کشور در برابر یک عامل بیماریزا واکسینه نشدند. هرچند فقط تعداد کمی بیمارند و امکان انتقال بیماری را دارند. این شرایط خیلی سریع میتواند به عفونت عمومی تبدیل شود، چرا که اکثر افراد جامعه در برابر عامل بیماریزا مقاوم نیستند. حالت دوم، بیشتر افراد یک کشور در برابر یک عامل بیماریزا واکسینه نشدند اما سلامت هستند. بعضی از آنها واکسن زدند، تعداد کمی بیمارند و امکان انتقال بیماری را دارند. در این شرایط هم امکان شیوع بیماری هست، اما تعداد کمی که واکسن زدند و همچنین بعضی از کسانی که واکسن نزدند سالم خواهند بود. حالت سوم، اکثریت جمعیت یک کشور واکسن یک بیماری خاص را زدند، تعداد کمی واکسن نزدند اما سالمند. گروهی هم که در مقابل عامل بیماریزا واکسینه نشدند، بیمارند و قابلیت انتقال بیماری را دارند. در این شرایط، اکثریت مردم به دلیل تعداد بالای واکسیناسیون در برابر بیماری مقاوم خواهند بود. تعدادی هم مریض می شوند، ولی تعداد زیادی از افرادی که واکسن زدند، یک سد ایمنی برای بقیه ایجاد می کنند. برای رسیدن به وضعیت ایمنی گروهی در برابر ویروس کرونا، باید تعداد زیادی از افراد به این ویروس مبتلا شوند، اما تعداد این افراد بستگی به میزان واگیردار بودن بیماری دارد. سرخک به شدت واگیردار است و یک نفر می‌تواند 12 نفر را مبتلا کند.
برای رسیدن به ایمنی عمومی 90% از جمعیت جامعه باید دچار این بیماری شوند. اما ویروس کرونا نسبت به سرخک شتاب شیوع کمتری دارد و ایمنی گروهی زمانی به دست می آید که تقریباً 60% از جمعیت یک جامعه به آن مبتلا و در برابر این ویروس مقاوم شوند. گروهی از کارشناسان می گویند که یکی از اهداف دولت بریتانیا برای کنترل و مقابله با ویروس کرونا احتمالاً رسیدن به وضعیت ایمنی عمومی است، اما از آنجایی که هنوز واکسنی برای کنترل ویروس کرونا ساخته نشده، باید بیش از 40 میلیون نفر از جمعیت 66 میلیون نفری این کشور به این ویروس مبتلا شوند تا جامعه در برابر آن ایمن شود. دولت بریتانیا می گوید که استراتژیش ایمنی گله‌ای نیست، اما منتقدان میگویند سیاست عملی دولت همین را نشان میدهد. آنها میگویند این روش ریسک بالایی دارد و دولت به جای تمرکز روی دست یافتن به ایمنی گروهی باید زمان و نیروی خود را بر کاهش تعداد مبتلایان متمرکز کند. کاوه مشکات، بی بی سی. دکتر پریسا نظری، داروساز از روم به ما پیوسته. خانم نظری، شهر کشور ایتالیا حالا در مرکز اروپا و در مرکز شیوع این ویروس هست. شما اقدامات دولت ایتالیا رو چطور ارزیابی میکنید؟ بله، سلام، عصرتون بخیر. من فکر میکنم که تنها راه مبارزه با این ویروس قرنطینه هست. این متدی هست که در ووهان چین دیدیم که کاملا تونست جلوی شیوع بیماری رو بگیره و یک مثال خوبی هم مثبتی هم در ایتالیا داریم، در دو شهر شمالی کودونیا و بو که در واقع اولین شهرهایی بودن که در اونجا این اولین مورد بیمار شماره یک کووید 19 مشاهده شد و بعد از اون متوجه شدن با تست‌های خیلی زیادی که انجام شد متوجه شدن که تعداد زیاد از شهروندان این دو شهر مبتلا هستن و بعد یک پروسه قرنطینه کامل در اونجا به اجرا گذاشته شد و الان چندین روز هست که تعداد کسانی که مثبت هستن به تست کووید 19 تقریبا به صفر رسیده. بنابراین این دو مثال نشون میدن که تنها راه مبارزه با این بیماری قرنطینه هست و اینکه هیچ ارتباطی بین شهروندان سالم و شهروندانی که یا بیمار هستن یا ظاهرا سالم هستن ولی ناقل بیماری هستن نباشه و سطوحی که متاسفانه یکی از مشکلات اصلی این ویروس همطور که همون میدونیم این که روی سطوح مدت زیادی باقی میمونه. و همین من فکر میکنم که اقدامات دولت ایتالیا رو خیلی خوب ارزیابی میکنم. این یک تفکری که الان در جامعه ایتالیا به نظر من وجود داره، هرچند که روزهای اول و هفته های اول حتی یک باور وجود نداشت که این بیماری بتونه تا این حد باعث قربانی بگیره، ولی با توجه به اینکه اطلاع رسانی خیلی خوبی میشه به نظر من از طریق رسانه ها و تلویزیون و رادیو و دولت مردان ایتالیا مرتب توی رسانه ها حضور دارن، آمار و ارقام رو اعلام میکنن و این اطمینان رو به شهروندان میدن که میتونن در خانه بمانن، این تنها راه مبارزه با ویروس هست و به این شکل هم میتونن کارشون رو از دست نمیدن، دچار مشکلات اقتصادی نمیشن. دولت 25 میلیون یورو بودجه تعیین کرده برای مبارزه با کرونا و یک مقدار زیادش صرف این میشه که افرادی که به سر کار نمیرن تامین اجتماعی داشته باشن، شغلشون رو از دست ندن، حتی شرکت‌های کوچک و متوسط بتونن این ضرری رو که الان بهشون وارد میشه دولت جبران بکنه. این باعث شده که یواش یواش این تفکر در مردم به وجود بیاد که باید اطمینان بکنن به مسئولین و متخصصین و در خانه بمانن. و خانم نظری، بسیاری در اون ابتدا که حداقل در ایتالیا هم این بحث قرنطینه بالا گرفته بود میگفتن که
در ایتالیا هم افراد چندان جدی نمیگیرند، یعنی چیزی شبیه آنچه که در ایران امروز میبینیم، همچنان سفر میکنند، بیرون میان، خرید میکنند، مغازه ها رو باز میکنند، چون به هر حال ایتالیایی ها هم شخصیت های برونگرایی هستند، دوست ندارن احتمالا توی خونه بنشینند مثل ایرانی ها. الان پس به نظرتون میرسه که مردم خیلی جدی تر گرفتن؟ بله، من فکر میکنم هم اون افرادی که واقعا هنوز متوجه وخامت اوضاع نیستن کمن، و برای اون افراد واقعا این ممنوعیت تردد داره به شکل خیلی جدی اجرا میشه. یعنی توی خیابون با یک فرمی که اجازه تردد هست باید رفت آمد کرد و کاملا پلیس حضور داره و کنترل میکنه. ولی من فکر کنم اکثریت ایتالیایی متوجه شدن که این بیماری واقعا قربانی میگیره، چون ما هر روز ساعت 6 بعد از ظهر یک کنفرانس مطبوعاتی هست با مدیر انستیتوی عالی سلامتی و مدیر سازمان امنیت سلامتی، و اونا هر روز آمار رو به طور دقیق اعلام میکنن، و هر روز متاسفانه هنوز امروز مثلا 368 قربانی گرفته این بیماری در ایتالیا. بنابراین مردم متوجه شدن که با قرنطینه شدن جان شهروندانشون نجات میدن، جان انسانهای دیگه رو نجات میدن، و اینم یکی از خصوصیات ایتالیایی هاست که برای جان دیگران خیلی ارزش قائلن، برای همین قبول کردن که این کار لازمه. به نظر من ممنونم از وقتتون دکتر پریسا نظری، داروساز از روم با ما. بعدتر راجع به ایران هم صحبت خواهیم کرد، اما همونطور که در بخش‌های خبری پیشتر هم شنیدید، در افغانستان هم بحث بر سر تناقض در مورد تعداد مبتلایان و آماری که دولت ارائه میکنه هست، و اینکه دولت آیا آمار درست رو داره ارائه میکنه یا نه، و اینکه آیا مرزها با ایران باید بسته بشه یا نه. در مورد برای بحث بیشتر در این مورد دستگیر نظری، مشاور رئیس بخش واکسن وزارت صحت از کابل با ما هست. آقای نظری، فکر میکنید که این تناقض‌ها از کجا ریشه میگیره در حالی که شما در همسایگی ایران هستید با این همه تعداد بالای مبتلایان به کرونا؟ تعدادی که در افغانستان تا الان دولت اعلام کرده خیلی کمتر از اون چیزی است که میشه تصور کرد. سلام خدمت شما، تشکر. دقیقا تعداد واقعات مثبت و ثبت شده در لابراتوارهای وزارت صحت عامه، دقیقا آماری هست که وزارت صحت عامه اعلان کرده که 16 واقع در سطح افغانستان است. مگم بحث های هست که چرا افغانستان هنوز واقعات بلند کرونا را نداره. بحث مهمتر از همه ای است که ما از ابتدای شیوع کرونا در دنیا، زمانی که حتی در همسایگی ما در ایران هم وجود نداشت، وزارت صحت عامه افغانستان به خاطر پیشگیری و جلوگیری از شیوع مرض در داخل افغانستان شروع به کار کرد، و خوشبختانه ما تانستیم که به موقع اطلاع رسانی برای همشهری ها و تمام مردمی که در افغانستان هستند، به خصوص ولایت های جنوب غرب افغانستان شامل هرات، نیمروز و فرا، تانستیم که پیام ها را برسانیم و تیم های سیار ما در مرزها ثابت شدن به خاطر ازی که ببینن و تعداد کسایی که از ایران و مرزهای افغانستان داخل افغانستان میشن یک سکرینینگ ابتدایی شده باشن. این میتونه یکی از دلایل باشه که ما در واقع در ابتدا پیشگیری کرده باشیم و مردم اطلاع رسانی کرده باشیم تا این که جلوگیری کرده باشیم. آقای نظری، برخی میگن که در افغانستان کیت های تست فقط در کابل موجود است و در ولایت دیگه وجود نداره، و برای اینکه بخوان افراد متوجه بشن که کرونا دارن یا نه، باید این تست ها به کابل فرستاده بشه، و همین باعث شده که عملا تعداد پایین باشه. خیر، ما دقیقاً گپ شما و قسمت ازی که در مرحله فعلی وزارت صحت عامه افغانستان فقط لابراتوارهای مرکزی تست میکنه، اما این دلیل برای شده نمیتونه. سیستم سرویلانس افغانستان به اندازه کافی سنسیتیو یا فعال است، با مجرد ازی که مریض مشکوک در یکی از شفاخانه های افغانستان در دورترین نقاط افغانستان هم مراجعه میکنه به مراکز صحی، بنابر مشکلات صحی که داشته باشه و بنابر تشخیصی که از طرف دکتر فوق میشه،
تست گرفته میشه و او توسط تیم خاص در یک شرایط مشخص به لابراتوار مرکزی وزارت سرطان انتقال پیدا میکنه. بنابراین آمار ثبت شده نشان دهنده از این است که ما سرویلانس بسیار فعال داریم، اما این که مریض برای سیستم صحی مراجعه نکنه، بنابراین باز ما نمیتونیم بگیم که مطمئنا به افغانستان هست یا نیست. اما تعداد واقعاتی که در واقع اراز علائم دارن مطمئنا ثبت میشن و سمپل از او گرفته میشه، سمپل به کابل انتقال میکنه و توسط لابراتوارهای مرکزی وزارت سلامت آمد تست میشه و نتیجه اعلان میشه. ممنون از شما دستگیر نظری، مشاور رئیس بخش واکسن وزارت صحت از کابل با. دولت ایران میگوید خانواده‌های کم درآمد و کسانی که به خاطر شیوع ویروس کرونا ضرر کردند کمک مالی دریافت خواهند کرد. رئیس جمهوری تأکید کرد درمانی و غذایی مردم تامین است و جایی برای قرنطینه باقی نمی‌ماند. در همین حال برگزاری دور دوم انتخابات مجلس 5 ماه به تعویق افتاده. طبق آمار وزارت بهداشت از دیروز بیش از 1200 مورد جدید ابتلا به کرونا در ایران شناسایی شده و 113 نفر دیگر هم جان باختند. فرین آسمی گزارش می‌دهد. جلسه مشترک ستاد اقتصادی دولت و فعالان اقتصادی، نتیجه اینکه خبری از قرنطینه نخواهد بود. اینکه شایع شده که در تهران یا در بعضی از شهرها برخی از فروشگاه‌ها، برخی از مشاغل دارای قرنطینه قرار می‌گیرن، یه همچون چیزی اصلاً وجود نداره و نه امروز قرنطینه است، نه در ایام عید نوروز قرنطینه است. مسئله که در جلسه شورای شهر تهران هم مطرح شد. پیروز هناچی شهردار تهران میگوید در شرایط عادی اقتصادی شاید امکان قرنطینه بود، اما در حال حاضر امکان اجرای پلن‌های بعدی قرنطینه مثل تامین مایحتاج و جبران خسارت وجود ندارد. شیوع کرونا بر اقتصاد ایران هم مثل اقتصاد جهان تاثیر گذاشته. حالا دولت میگوید مردم می توانند پرداخت هزینه آب، برق، گاز و عوارض شهرداری در 3 ماه آینده را به تعویق بیاندازند. به هر یک از اینها از 200,000 تا 600,000 تومان در 4 مرحله به صورت بلاعوض به صورت یک بسته حمایتی ویژه که ناشی از شرایط ویژه کرونا هست پرداخت بکنیم. صاحبان چک‌های برگشتی هم با کمک بانک‌ها فرصت بیشتری خواهند داشت. اما خبرگزاری ایسنا گزارش داده که بعضی از بانک‌ها اقساط وام‌ها یا چک‌ها را از حساب اشخاص برداشت کرده و از تصمیم جدید در این باره خبر نداشتند. هستند مسئولانی که خود منتقد نحوه مقابله حکومت با شیوع کرونا هستند. زمان قابل توجهی رو ما با تعارفات معمول در مدیریت در واقع مداخله‌مون انجام دادیم. به نظر می‌رسه که هیچ وحدت رویه‌ای واقعا به صورت راهبردی وجود نداشت که بالاخره ما با تجربه و کسب تجربه از کشورهایی که در خط اول توفیقات فراوانی داشتن ما حداقل از اونها اقتباس بکنیم. بر اساس تازه‌ترین آمار وزارت بهداشت 13,938 نفر تا به حال در ایران به ویروس کرونا مبتلا شدند. 724 نفر جان باختند و 4,590 نفر هم بهبود پیدا کردند. منابع بیمارستانی و بعضی از نمایندگان مجلس اما میگویند آمار واقعی قربانیان بسیار بیشتر از این است. حالا استان کردستان به مرحله افزایش شیوع ویروس کرونا نزدیک شده. معاون دانشگاه علوم پزشکی این استان گفته در هفته‌های آینده افراد زیادی در کردستان به این ویروس مبتلا خواهند شد. همزمان با شیوع کرونا در ایران و نبود اطلاع رسانی درست، هر روز به تعداد افرادی که به خاطر ترس از ابتلا به کرونا به مصرف الکل صنعتی پناه میبرند افزایش پیدا میکند. خوزستان بیشترین موارد مسمومیت با الکل را دارد. دست کم 612 نفر مسموم شده و 49 نفر در این استان جان خود را از دست دادند. استان فارس در مقام دوم است. دست کم 264 نفر مسموم شده و 31 نفر جان باختند و در اردبیل حداقل 100 نفر مسموم شده و 13 نفر جان باختند. کردستان هم در مقام چهارم است با حداقل 18 مورد مسمومیت و 6 فوتی. سلام، امروز 25 اسفند 98 است. یکی از خیابان‌های تبریز توانیر ودیعه است. بسیار از مردم برای خرید مایحتاج روزانه چاره جز خرید از فروشگاه ها ندارند. خرید آنلاین برای همه امکان پذیر نیست. این روزها همه مقام های دولتی و بهداشتی به مردم توصیه می کنند در خانه بمانند. اما آنطور که رئیس جمهوری گفته نه ساعت کار کم شده، نه ادارات تعطیل شده و نه کارگران روزمزد و قشرهای کم درآمد می توانند سر کار خود حاضر نشوند.
از دست دادن یک روز کاری برای بعضی از مردم گران تمام می شود. اما هنوز هم هستند کسانی در بیمارستان‌های مثل اینجا دسپول که به رغم همه سختی‌ها روحیه خوبی دارند و به دیگران روحیه می‌دهند. فرین عاصمی، بی بی سی. حسن شهیدمداری، فعال سیاسی و دبیرکل شورای مدیریت گذار از هامبورگ با ما هست. آقای شهیدمداری، فکر می‌کنید آیا تصمیم دولت برای قرنطینه نکردن تصمیمی سیاسی بود از ابتدا؟ ببینید، اصولاً خودی ها که قرنطینن، آقای روحانی که در منزلش هست، عده‌ای در کیش در یک هتل بسیار مجلل هستند، در تفرجگاه لتیان گوی آقای خامنه‌ای استقرار پیدا کرده و همه اونهایی که بر جان مردم مسلط هستند خودشون رو قرنطینه کردن. مردم بیچاره اصولاً برای قرنطینه شدن ابتداییاتی رو که لازمه ندارن، برای قرنطینه شدن ابتدا باید افراد سالم و افراد مبتلا تشخیص داده بشن. این کار احتیاج به کیت داره، احتیاج به کادر درمانی آزاد داره، احتیاج به این داره که اگر چنین شد آذوقه اونها رسونده بشه، اونها تخت کافی برای بستری شدنشون باشه و انواع و اقسام این چیزهایی که این حکومت نالایق و فاسد اصلا در این زمینه نه تنها کاری نکرده، اخباری آمده است که ماسک ها و لوازم و کیت ها رو در کشورهای خارجی به عرض دولت آورده بودند و در کشورهای همسایه فروختند این باند های. آقای شهیدمداری، خب دولت از مردم خواسته که در منزل هاشون بمونن، بیرون نیان دو هفته، ولی الان میشنویم و میبینیم در ویدئوهایی که برای ما هم میفرستن که مردم بیرونن، خرید شب عید میکنند. الزاماً نه کسانی که نیاز دارن بیرون باشن، کسانی هم هستن که دارن خرید شب عید مثلا میکنن. خب بله، همه جای دنیا عین همین قضیه است، با اطلاع رسانی مداوم، با اعتماد به حکومت و اینجور چیزا مسئله حل میشه. کجای دنیا مردم خودشون چنین در حقیقت مدیریت شخصی رو میتونن به وجود بیارن؟ به تدریج در ایران در بعضی جاها خوشبختانه گروه های همیاری مردمی تشکیل شده که امیدواریم این کار رو مدیریت کنن. این حکومت نالایقی که هنوز دعوای این که ستاد کرونا رو کی باید اداره بکنه، مبارزه با کرونا رو، آیا آقای خامنه ای باید در رأس باشه، آقای روحانی یا ارتش ایران یا سپاه، هنوز اونها رو به نتیجه نرسونده. بعضی شهرها قرنطینه است، بعضی اظهارات دایر بر این است که قرنطینه خواهد شد و آقای روحانی میگه قرنطینه ای نخواهد بود. بلبشویست که آخر و انتها نداره و قربانیش مردم هست. فکر نمی کنید شاید قرنطینه ای هست اما میخوان اعلامش نکنند؟ نه خیر، به هیچ وجه. کجا قرنطینه است؟ بیچاره کادر درمانی و بهداشتی با نهایت فداکاری جان خودشون رو به رایگان به ارمغان گذاشتن و مردم رو میخوان نجات بدن. هیچ چیزی در دستشون نیست و در از آن یه تشخیص میدن که طرف به کرونا مبتلاست، بره خونش استراحت کنه، ولی اون بیچاره هیچ امکانی برای اینکه در خونه بمونه نداره، برای اینکه اغلب به نان شب محتاجه. این حکومت واقعا با 50 روز تاخیر جنایت کرده نسبت به مردم ایران و باید مردم ایران بدانند که نه تنها در سطح ایران بلکه اغلب کشورهای همسایه که کرونا رو گرفتن به وسیله این بوده که ایرانه و ماهان و سایر خطوط هواپیمایی پروازشون رو قطع نکردن. همین دیروز بود که در فرانکفورت عده زیادی معمم از ایران آمدند و به تعداد مبتلایان آلمان ممکنه اضافه بکنند. همه جا همین قضیه است. ممنونم از شما حسن شهیدمداری، فعال سیاسی. اما از ایران هم با ما محمد صادق جوادی حصار، الان به ما پیوسته روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی. آقای جوادی حصار، صحبت‌های آقای شهیدمداری رو شنیدید. ایشون معتقدن که 50 روز تأخیر و عملاً جنایتی اتفاق افتاده. نظر شما رو بشنویم. به نام خدا، من اجازه می‌خوام که خسته نباشید بگم به استاد ارجمندمون جناب آقای شهیدمداری و همه دوستانی که دغدغه سلامت مردم ایران رو دارن و برای این دغدغه از صمیم قلب احترام قائلم.
این ماجرای کرونا مثل خیلی چیزهای دیگه متاسفانه به گونه ای از طرف بعضی از شهروندان یا بعضی از چهره‌های سیاسی مورد قضاوت قرار میگیره که گویا مثلا اگر یک شرایط دیگری می بود، حکومت دیگری می بود، رفتار به گونه دیگری می بود، کرونا به اون کشور نمی رسید. ببینید کرونا الان بسیاری از کشورهای دنیا رو فتح کرده. انگلیس، فرانسه، ایتالیا، آلمان، اون طرف دنیا آمریکا، کانادا و یه ماجرایی است که بالاخره می توان گفت که درش کارهای بهتری میتوانستن بکنن. ولی همون نوع مقابله و نوع پاسخ حکومت ها با هم متفاوت هست. یعنی تا اینجا هم میبینیم که کاملا قبول دارم این حرفو. نوع مقابله کاملا مشخصه. ببینید در کشور ما مراکز متعدد و قدرتمند تصمیم گیری هم درون قدرت حاکمه و هم بیرون قدرت حاکمه وجود دارن. ما در حوزه مسائل سیاسی و اجتماعی متأثر از دیدگاه‌های مذهبی هستیم. کانون‌های قدرت مذهبی در ایران بسیار بسیار مؤثرند و قرار نیست حاکمیت با بخش زیادی از مردم که به این کانون‌ها متصلند و از اونها ارتزاق روحی و معنوی میکنن در بیفته و با اونها از سر جدال و چالش در بیاد. باید اونها را مثل بقیه جامعه قانع کنن. اگر روز اول میامدن در قم اونطوری که آقای مثلا شریعت مداری یا خیلی از دوستان دیگه معتقدن قرنطینه اعلام میکردن، معلوم نبود که بازتاب و عکس‌العمل اون قرنطینه همون رضایتی باشد که الان مثلا جناب آقای شریعت مداری ازش دم میزنن. ممکن بود که باز هم بگوین یک حکومت نالایق و بیکفایت نتوانست با کرونا مبارزه کنه و قبل از اینکه تمام دنیا بیان مثلا این کار رو بکنن، اینها سر خود اومدن و کشور رو یک بخشیشو قرنطینه کردن. ولی آجاده سال اگر اون کار هم که الان انجام نشد، عملا باعث شد که از قم به شهرهای دیگه از جمله شهرهای مذهبی به خصوص مشهد که شما درش هستید در آستانه عید، خب در نهایت با این که مقام‌های مذهبی در ابتدا مخالفت می‌کردن، اما در نهایت حالا پذیرفتن که باید مثلا حرم امام هشتم رو تعطیل بکنن و خیلی مسائل دیگه. فکر می‌کنید به کجا می‌رسیم؟ ببینید من اینجا اجازه می‌خوام که اصلاحش کنم. یک خلاف واقعی است که به نام علمای دین تمام شده. اصلاً علمای برجسته مذهبی، مجتهدان برجسته مذهبی، فقها و علما و مجتهدین به این صورتی که الان شایع میشه هیچ کدومشون مخالفت با مبارزه با کرونا نداشتن. اتفاقا خیلی هم خوب برخورد کردن. شما در مهمترین جای این کشور که مشهد بوده و مسجد امام رضا علیه السلام اینجا هست، دو تا سه تا شخصیت برجسته سیاسی، اجتماعی یا دینی مثل مثلا آقای مروی که تولیت آستان قدس رو دارن و آقای علم‌الله که امام جمعه مشهد و نماینده رفاعی هستند. اصلا نوع برخورد اینها به گونه ای بود که انصافا خیلی ها توقع نداشتن اینجوری برخورد کنن. یعنی آقای مروی اعلام کرد ما گوشمون به دهان علمای طبه، هرچی اونا بگن ما همون کار رو میکنیم. آقای علم‌الهدا اعلام کرد که در این ماجرا ما نماز جمعه که تعطیل میکنیم هیچی، به همه ائمه جمعه استان هم میگیم تعطیل کنن و اصلا از وزارت بهداشت درمان دستور بگیرن. ببین اون چیزی که به نظر من یه مقداری مسئله رو مشکل میکنه این است که هر صدایی که از طرف یک آخوند درجه 15 هم تو این کشور در میاد، اون آدمایی که دوست دارن بذارن به حساب روحانیون میذارن به حساب علمای برجسته. شما ببینید برخورد آقای خامنه ای با این قضیه چه جوری بوده، برخورد علمای قم برجستگانشون چه جوری، علمای مشهد چه جوری بوده. به نظر من یک کمی در من نمیخوام دفاع از دولت بکنم، خیلی کارا میتونستم بکنم شاید نکردم. من در مقام دفاع از دولت نیستم، من در مقام در اینجا هستم که میگم بعضی از نسبت هایی که به این دولت یا به مقامات دینی و مسئولین مذهبی داده میشه یه جایش به نظر من ناشی یا از کم اطلاعی یا از بی اطلاعی یا کاملا شایبه های سیاسی درش هست. حتی فکر میکنم صحبت های آقای علم‌الهدا در اون چند هفته، یعنی یک هفته اول رو اگر من الان دسترسی بهش ندارم ولی باید مراجعه کرد و اون رو هم بررسی کردم. و ممنونم از وقتتون آقای جوادی حصار، محمد صادق جوادی حصار، روزنامه‌نگار از مشهد با ما.
اما گسترش کرونا در جهان پیامدهای منفی مالی هم داشته، به خصوص برای شرکت‌های هواپیمایی. بسیاری از کشورها مانند آمریکا ورود مسافر از خارج رو سخت‌تر کردن. خیلی از مردم هم خودشون تصمیم گرفتن فعلا سفر نرن. شرکت هواپیمایی بریتانیا، بریتیش ایرویز، گفته بحران مالی فعلی حتی از شرایط دوران شیوع ویروس سارس، بحران مالی سال 2008 و پیامدهای حملات 11 سپتامبر 2001 بدتر است. بیژن وسیق، کارشناس صنعت هوایی و استاد دانشگاه هوانوردی امبری-ویدل از فلوریدا با ما هست. آقای وسیق، شرایط رو چطور میبینید؟ فکر میکنید که آیا میشه از آیا این شرکت‌های هواپیمایی که خیلی هاشون هم به دولت‌ها وابسته هستند و مشاغل خیلی زیادی هم با اونها درگیرن، فکر میکنید میتونن این بحران کرونا رو رد بکنن؟ متاسفانه تراژیک پیش اومده، من فکر کنم در 50 سال یا 100 سال گذشته همچین چیزی پیش نیامده بوده و بازم متاسفانه باید بگم که دولت‌ها که اینقدر ادعای پیشرفت تکنولوژی دارن هنوز نتونستن تو این مدت آشنایی بیشتری راجع به این ویروس‌ها داشته باشن تا بتونن این رو زودتر کنترل بکنن. سوال شما که راجع به شرکت‌های هواپیمایی بود، من فکر کنم اثر این هنوز زیاد معلوم نیست. شما نمی‌دونیم که این قائله کی خاتمه پیدا خواهد کرد، ولی من به طور حتم میتونم بگم اثر منفی ناشی از این کرونا به مقدار بسیار بسیار زیادی بیشتر از اثر منفی که سپتامبر 11 2008 داشته. البته یه فرق اساسی وجود داره در زمان 2008 و 2001 ایرلاین ها یه مقدار از نظر مادی در وضعیت مناسبی قرار نداشتن، ولی این 10 سال گذشته اکثر شرکت های هواپیمایی به سوداوری های مطلوبی رسیده بودند. ولی با تمام این تفاصیل فکر کنم که اثر منفی این باعث خواهد شد که سال 2020 یکی از بدترین سال های صنعت هواپیمایی دنیا باید باشه. فکر میکنید دولت ها یا میتونن در حالی که در این حالی که دارن میجنگن با ویروس کرونا و هزینه زیادی باید خرج سیستم بهداشتی مملکت بکنن، همزمان مثلا پولی رو هم تزریق بکنن به شرکت های هواپیمایی؟ این معمولا که شده. البته دو نوع شرکت های هواپیمایی معمولا در امریکا و اروپا بیشتر شرکت های هواپیمایی خصوصی هستن، در نتیجه این احتیاج داره به دولت. اینا شرکت های ملی نیستن که اونجور شما گفته بودید. بعضی از شرکت های زمین امارات و قطر اینا شرکت هایی هست که متعلق به دولت هم و دولت هم سعی میکنه اینا رو به هر صورت حمایت بکنه، ولی شرکت های هواپیمایی اروپایی و امریکایی شرکت های خصوصی هستن. چیزی که من پیش بینی میکنم، من شرکت های هواپیمایی کوچکتر بدون هیچ شک که اینا ورشکسته از بین خواهند رفت، ولی شرکت های بزرگ مانند دلتا، یونایتد، امریکن ایرلاین یا بریتیش ایر اینا به وسیله دولت کمک خواهند شد و اینا به کارش رو ادامه خواهند داد. ولی اینا احتیاج به کمک فوری دولت دارن، برای خاطر که این تجربه که اینا الان دارن حتی به عقیده من در 2001 هم این تجربه رو نداشتن، چون هنوز ما که آینده این چه خواهد بود، تا چه مدتی این بیماری طول خواهد کشید و تا چه مدتی به این صنعت هواپیمایی لطمه خواهد خورد. اگر خیلی کوتاه بفرمایید، آیا آمار و ارقام در طول چند هفته گذشته هم این رو تایید میکنه و نشون میده؟ بله 100%. مثلا من میتونم حضورتون بگم که دلتا ایرلاین حدود 40% پروازاشو کنسل کرده و 40% هواپیماشو گراند کرده. شما میدونید که هواپیما وسیله‌ای که برای ایرلاین ها پول در میاره، در نتیجه به صورت مسیبلی دارن ضرر میدن. امریکن ایرلاین حدود 25% فلایتاشو کنسل کرده، بریتیش ایر به مقدار بسیار زیادی فلایتاشو کنسل کردن. به طور متوسط من بهتون میدم اکثر شرکت های هواپیمایی دنیا میزان بوکینگشون نگاتیو بوده در ماه گذشته، یعنی تعداد کسایی که پروازشون رو کنسل کردن از تعداد کسایی که پروازشون رو بوک کردن بیشتر بوده، یعنی دهده نگاتیو بوکینگ. ما همچین چیزی رو خیلی خیلی کمتر دیده بودیم که آمار اقلام داره این مطلب رو ساپورت میکنه. بازم متاسفانه ما در
مرحله ابتدایی این بیماری هستیم و معلوم نیست این بیماری تا کی ادامه خواهد داشت، تا بدونیم که میزان ضرری که به صنعت هواپیمایی و صنایع جانبی اونا، مثلا توریسم و هتل و رستوران و ایرکرافت منفکتچر، بسیار بسیار آنون هستند. ممنونم از وقتتون بیژن وسیق، کارشناس صنعت هوایی. وزیر دولت افغانستان در مورد صلح میگوید که فهرست هیئت مذاکره کننده با طالبان نهایی شده و قرار است مذاکرات بین الافغانی در آینده نزدیک آغاز شود. سلام رحیمی گفت دولت آماده آزاد کردن زندانیان طالب است، اما طالبان هم باید به تعهدات خود عمل کنند و خشونت را کاهش دهند. خبرنگار ما علی حسینی از آقای رحیمی پرسیده در حالی که دولت افغانستان برخلاف خواسته طالبان زندانیان آنها را یکجا آزاد نمی کند و طالبان هم رهایی آنها را پیش شرط آغاز گفتگوهای صلح با دولت می داند، آیا این مذاکرات با بن‌بست روبرو شده؟ موضوع بن‌بست نیست به هیچ صورت و نه هم دی پروسه پیش شرط باید وجود داشته باشد. پروسش آغاز شده، دولت افغانستان، رئیس جمهور افغانستان فرمان داده، پروسه آغاز شده، آمادگی ها شروع شده، از طرف دولت آمادگی وجود داره و این کار اقدامات زیادی است، اجراءات زیادی کار داره که باید انجام شود که اونا به سرعت در حال انجام شدن است که آماده باشیم برای تو کارا. ولی طرف طالبا نباید پیش شرط بگذارن؟ آقای رحیمی شما میگین که نباید طالبا پیش شرط بمانه ولی اونا گذاشتن، این یک. دو، بر اساس فرمان آقای رئیس جمهور زندانی ها باید یک بخش آنها از دیروز شروع میشد رهاییشان، هیچ کدام اینا صورت نگرفته، نه زندانی ها آغاز شد رهاییشان آغاز شده بر اساس فرمان رئیس جمهوری افغانستان و نه هم طالبا سر پیش شرطشان عبور کردن، همچنان پافشاری میکنم. با این وجود هم شما میگین که جریان ادامه داره؟ بله، از طرف ما جریان کاملا ادامه داره و آمادگی ها گرفته شده، کار جریان داره، پیشتر گفتم. ولی طالبان اینکه چرا دیر آزاد شد؟ طالبان مفهومش چیست؟ یعنی اگه بگوین که یک تعداد زندانی ها امروز آزاد میشه، اونا میگن ما قبول نداریم، نگاهشان کنید زندان، این پیش شرط زیاد مفهوم نداره. اونا میگن که 5000 یک جای آزاد شوه. 5000 یک جای آزاد شده نمیتونه. چرا دیروز آزاد نشد؟ بخشی از اونا فرمانم صادر شده بود. چرا دیروز آزاد نشده؟ دیگه مسائل هم بود که باید مذاکرات هم شروع میشد و همه پروسه یک جایی پیش میرفت و در همه پروسه یک کمک تاخیر آمده و این چیز عادی است. دیتو مسائل پیچیده همیشه یک روز و دو روز و چند روز پس پیش میشه. با این حساب اولین گروه از زندانی های طالبان بر اساس مکانیزمی که خود آقای غنی مطرح کرده کی آزاد میشن؟ میتونه در ظرف روزای آینده باشه، از طرف ما مانعی نداره، میتونه در داخل از هفته یک تعداد زندانی آزاد شود، ولی لازم است که طرف مقابل هم به عین طریقه پیش بره در پروسه و کار همه یک جای پیش بره. اگر گروه طالبان خشونت هایشان رو کاهش ندهند، جدا از این که نیروهای امنیتی افغان از حالت دفاعی میرن به تهاجمی، در رابطه با آغاز مذاکرات بین افغانی چیکار میکنه دولت افغانستان اگر کاهش ندن؟ ای مشروط است، اونا سند را که قبلا امضا کردن، شرط قبول کردن که خشونت باید پایین بیارن، پایین نگاه کنن. ولی به زعم شما پایبند نبودن، افزایش دادن در بقیه. خب اگه پایبند نبودن به پروسه سال پایبند نیستن دیگه. پس در امو صورته که معلوم شود که اونا یا اراده را ندارن یا توان ندارن، اما وقت تصمیم گرفته خواهد شد که چیکار باید بکنیم. آقای رحیم یک موضوعی بسیار جدی بحث هیئت مذاکره کننده است. خیلی ها در افغانستان حالا منتظر ببینن که کار این هیئت تشکیلش به کجا رسیده. تازه ترین خبرها در رابطه با هیئت گفتگو کننده و مذاکره کننده دولت افغانستان با گروه طالبان چی است؟ چه چیزای تازه فعلا جریان داره؟ هیئت لیستش تکمیل شده، 15 نفر هستن، 20 زنا در حضور داره و بسیار چیزای کم مانده که شاید امروز تا شام یا فردا کاملا هیئت نهایی باشه که بتانه بره طرف مذاکره. یعنی اگر لیست هیئت مذاکره کننده اعلام شوه، به نظر شما کسی نخواهد اعتراض کنه که از طرف ما کسی نمایندگی نمی کنه در این هیئت؟ کسی دلیل مواجه نخواهد داشت که اداره بکنه، ولی اشخاص اگر اداره می کنه بسیار چیزای عجیب در مملکت صورت میگیره و ضمانت کرده نمیتونیم، ولی او ادعا وارد نخواهد باشه. با این تر از او در حدود 150 نفر یک شورای مشورتی است که یک تعداد دوستا و هموطنهای ما شما از تمام
اقشار و از سراسر افغانستان در اونجا حضور می داشته باشند، شمولیت همه تأمین شده است. و چند نفر از اعضای این هیئت عضو دولت فعلی است، یعنی عضو دولت آقای غنی، چند نفرشان هست؟ بسیار محدود. چند نفر؟ شاید 10% بیشتر نباشه. در اولین صحبت ها در رابطه با مذاکرات و گفتگو چه چیزایی مطرح میشه با گروه طالبان؟ یعنی هیئت مشخصا اگر بگیم قرار است در رابطه با چه چیزی صحبت کنه؟ الف ب فعلا چیز لیست دارن یا ندارن؟ بله، لیست موضوعی وجود داره. در اولین نشستی که شورای رهبری صلح نشست کنه، او لیست تکمیل تر خواهد شد و از طرف همه مورد بحث قرار خواهد گرفت و هیچ وقت تیم بدون یک اجندا نمیره. تیم مذاکره همیشه اجندای خود میگیرن و برای هر نشست یا برای هر دور مذاکره یک اجندای خاصی وجود می داشته باشه که اونا امور بحث میکنن، نهایی میسازه، باز پس میان از شورا دوباره صلاحیت. فعلا سرفصل ها و اجندای ابتدایی طرح شده؟ بله. در رابطه با چه موضوعاتی است؟ خب ما جزئیات پیش از اینکه شورا اون منظور که رهبری جمهوری اسلامی افغانستان رو منظور کنم، من نمیتونم که موضوعات بگویم، ولی بعض چیزا بسیار بدیهی است، مردم افغانستان میفهمن. مثلا آتش بس یک چیزی است که برای پروسه سال بسیار ضرورت است، او رو نمیتونم که بگویم که بیرون از می باشه. اگر طالبان سهمی خواسته باشند، بخواهند که میخواهند دولت افغانستان هیئت مذاکره کنند، تا چه اندازه با اونا پیش میرن؟ تا چه اندازه امکان داره که بگویند که از این به بعد دیگه جای مذاکره وجود نداره با طالبان؟ یکی صلاحیت تیم مذاکره است. پیش از رفتن به رزوا حدود تعیین میشه مطابق اجندا. برشان میگه روی امی موضوع شما گپ میزنین، تا این اندازه صلاحیت دارین که موافقه کنین. اگه بیشتر از بود یا بیرون از اوهیت بود، پس دوباره بیاین باز صلاحیت بیشتر بگیرین یا گزارش بدین و نظر دوباره بگیرین از اینجا. و این پروسه حتی به شورای رهبری هم نمیشه. این باید بره یا از طرف شورای ملی افغانستان یا از طرف لوی جرگه منظور شود. حتی چیزهایی که نهایی میشه اونا نهایی نیست تا وقتی که یک منظوری رسمی نشود و ملت افغانستان سر صحنه نگذاره. و کلانترین مشکل و چالشی که در این مسیر وجود داره از نظر شما چیست؟ چالش های زیاد وجود داره. هنوز ما شما در قدم های ابتدایی قرار داریم. پروسه صلح میتونه که در هر جای به بیراهه بره، ولی کلانترین چالش ای خواهد باشه که پروسه صلح هم نگاه کنیم، مردم افغانستان خواسته که داره از پروسه صلح، اونا همگام با از این پروسه یک جای برن، آگاه باشن در قدمش و واقع‌بین پیش بریم. و بسیار امکانات ازی که مشکلات داره داشته باشیم هنوز وجود دارن، با اون چیزا باید روبرو شیم، واقع بینانه ببینیم و ایت نشه که یک حادثه خرد در جریان را سبب ازی شود که ما پروسه را ترک کنیم. به پایان این بخش خبری رسیدیم. ممنون که در این 60 دقیقه همراه ما بودید و ممنون که بی بی سی فارسی را انتخاب کردید.